بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. اگر باید داشته باشین دوستا، ما در درس های گذشته در رابطه به بعضی مسائل مهم اشاره کردیم که او مسائل معجزات پیغمبران بود. هدف ما از ذکر معجزات پیغمبران چیست؟ است که خداوند متعال این جهان آفریده است و در این جهان یک نظم الهی وجود دارد که این نظم الهی به شکل منظم در حرکت است. یک حالت طبیعی جهان هست که ما بخش این جهان هستیم و در این جهان زندگی میکنیم. سنت های الهی به این رفته است که ما انسان ها روزمره 24 ساعت داریم که در این 24 ساعت دو حالتی در دنیا رخ میدهد. یک حالتش است که وقتی که صبح می شود آفتاب طلوع می کند از مشرق زمین، وقتی که شب می شود آفتاب غروب می کند در مغرب زمین. این یک بخش 24 ساعت ما انسان ها است. بخش دوم جهان در رابطه و زندگی روزمره ما انسان است. وقتی که آفتاب غروب کرد در اونجا جهان تاریک می شود و مهتاب طلوع می کند و ستاره ها در آسمان می درخشد تا فجر. شب شروع شد تا چی وقت؟ تا فجر. فجر چی وقت است؟ یعنی فجر وقتی که جهان آهسته آهسته روشن می شود. یعنی شب چی می شود؟ شب با پایان می رسد. بعد از اون طلوع آفتاب است. پس ما انسان ها در 24 ساعت با همین دو حالت روبرو می شویم. دو حالت کونی یا در جهان، شب روز. این چیز یک حالت طبیعی است دوستا. یک حالت چیست؟ یک حالت طبیعی است. در کتابا یا در احادیث رسول صلی الله علیه و سلم ذکر شده است که یکی از نشانه های کبرای روز قیامت یا از علامات از ساعت الکبرى، یعنی نشانه های بزرگ روز قیامت میگیست که بعضی کارها خلاف سنت های کونی رخ میدهد. او چی هست؟ او است که مردم خواب می باشند، وقتی که بیدار شدن طلعت الشمس من مغربها. مردم خواب هستند، این مشرق است این مغرب است. حالت طبیعی است که آفتاب از مشرق طلوع میکنه به مغرب غروب میکنه. ولی یک روز میرسد که روز نزدیک شدن روز قیامت هست. او چی وقت است؟ او است که وقت مردم خواب هستند بیدار میشوند که آفتاب از مغرب زمین طلوع کرد به طرف مشرق زمین حرکت میکند. و این حالت است که رسول صلی الله علیه وسلم فرمودن در حدیث که در دو حالت توبه انسان قبول نمی شود. یکی وقتی که در حالت غرغره برسد، ما لم یغرغر، یعنی وقتی که در حالت غرغره آخرین لحظات یا نفسهای اخیرش است، در اینجا انسان اگر توبه کنه توبهش پذیرفته نمی شود. دوم میگه اذا طلعت الشمس من مغربها، آفتاب از مغرب طلوع کرد، در اینجا درهای توبه بسته می شود. وقتی که آفتاب از مغرب زمین طلوع کرد به این معنی است که خلاف سنت های کونی هست. این کار خلاف سنت های چیست؟ کونی یا جهانی است. چرا که حالت طبیعی است که آفتاب باید از مشرق زمین طلوع بکند، ولی آل از مغرب زمین چی کرد؟ طلوع کرد. پس دوستان عزیز، این چی است؟ این نظام الهی است. این نظام الهی است در چی؟ در جهان که خداوند ما را جزء از جهان آفریده است و این کائنات منظمه را در این جهان هم چی کرده است؟ خداوند متعال آفریده است. مثلا ببینید دوستا، همین هستی که ما انسان ها دو چی میکنیم؟ دو زندگی داریم.
هستی که ما انسان ها دو زندگی داریم او چی هست؟ او است که خداوند متعال در این جهان کائنات مختلف را آفریده است. مثلا تمام هستی با مدارهای پرتعداد با گازهایش، با ستارگان عادی و دنباله‌دارش، با مسافت‌های طولانی و سرعت‌های نوریش و ستارگان با حجم‌های بزرگش، با چرخش‌ها و نیروهای جاذبه‌اش و جهان سفلی، یا خود جهان فوقی بود یا علوی بود. جهان سفلی که او را زمین میگویند، زمین با کوه‌ها و دره‌ها و پستی‌ها و بلندی‌هایش، با دریاها و دریاچه‌ها و چشمه‌ها و رودهایش، با حیوانات، با نباتات و ماهی‌ها و پرنده‌ها، با معادن و ثروت‌هایش که خداوند متعال در زمین آفریده است. این جهان هستی است که ما در لابلای از او زندگی میکنیم، در چهار طرف از اون زندگی میکنیم یا در بطن از اون زندگی میکنیم. این چیزی جهان هستی هست که او رو ما میبینیم، شب روز با او تعامل داریم. مثلا ما آسمان رو میبینیم که در آسمان چی هست؟ در روز آسمان نیلی هست، در شب آسمان پر از ستاره ها هست، روز می شود در آسمان ما آفتاب رو میبینیم، در زمین همه چیزها رو میبینیم. بلندترین چیزی که انسان ها میبینند در روز کوه ها هست، کوه های بسیار بلند، قله های شامخی دارد. و اگر کمی از خشکه ها دور شویم دریاها رو میبینیم. در خشکه ها ما حیوانات میبینیم، پرنده ها میبینیم، حشرات میبینیم، درختها رو میبینیم و دیگه کائناتی که خداوند متعال آفریده است. این همش چی میکند؟ یعنی با عقل و عطوفت و اعضا و دستگاه هایی که خداوند متعال بر انسان داده است، این یک جز دیگر جهان هست. یعنی خود وجود انسان یک جهان پیچیده دیگری است که خداوند متعال در وجود ما این صفات آفریده است. مثلا خداوند متعال بر انسان عقل داده است، عاطفه داده است، اعضا و دستگاه های پیچیده داده است و که همش با فطرت و سرشت و زوجیت نسل ها چی است؟ مرتبط هست، که این همه معجزه های بسیار شگفت انگیز هست در این جهان. ما قبلا یک مسئله را اشاره کردیم، معجزات پیغمبران او یک کار از نگاه عقلی ممکن و از نگاه عادت یک چیز نامعنوس بود، ولی معجزات دیگر است که او را ما روزانه میبینیم، که او را معجزات الهی میگوییم. وجود ما انسان ها، یعنی انسان در این جهان یک مخلوق عجیب و پر از اسرار هست که تا حال انسان خود را درست نشناخته که کی هستم. امروز علم هر قدر ترقی و پیشرفت کنه، علم خواستن علم طبابت، انسان شناسی، هر روز یک علم جدیدی، یک معلومات جدیدی در رابطه با آفرینش انسان ها چی می شود؟ مردم را به دست می آورند. انسان، سیستم انسان به چه شکل است؟ عموم زنده جان ها را اگر ما ببینیم، اگر شما دیده باشین دوستا، در کائنات بحری یا دریایی، در اونجا چی هست؟ در اونجا اکثر ماهی ها و نهنگ ها هست. ماهی ها خیلی بزرگ. اگر شما دیده باشین این ماهی ها چی میکنن؟ ماهی های بزرگ ماهی کوچک میخورن. یا یک حیوان دیگر است که او را تمساح میگویند. تمساح غالبا او حیوانات بسیار درنده است که هر زنده جان ببینه و میخوره او را. اگر دیده باشین همین حیوانات دریایی وقتی که یک حیوان دیگر را میخورن، شکار میکنن، او در شکمش میرود. این ماهی بزرگ که ماهی خورد، این ماهی خورد در وجودش چیست؟ گوشت هست، استخوان‌ها هست، خارها هست. حالا اگر شما میبینین، اگر یک ماهی رو شما وقتی نوش جان میکنین،
امو هیکل عظمی از او رو جدا بکنید چقدر نوک‌های بسیار تیزی دارد، مانند سوزنواری. همین خارهای ماهی ها که است مانند سوزنواری نوک‌های تیزی دارد و خود همین هیکل عظمی ماهی ها خیلی سفت است، خیلی سخت است. وقتی که ماهی میاد رو میخورد، این هیکل عظمی به کجا میره و چگونه یعنی هضم میشود؟ یک دیگه نظام است. اگر یک انسان یک خار ماهی او را بخورد یا او را بلع بکند، مستقیم به شفاخانه و یا بیمارستان می رود، چرا که او شاید منجر به خطر بزرگی شود برای انسان. مثل سوزنواری هست. خداوند متعال وجود ما را به شکلی آفریده است که با این نوع چیزها تعامل نداریم. ما با این نوع وسایل ما تعامل نداریم، اما او حیوانات دیگری دارد. خداوند متعال در وجود اونها یک نوع قوه هاضمه را آفریده است که هر نوع چیزهای سفت و سخت را هضم کرده میتواند. اما معده های ما او چیزها را چی کرده است؟ یعنی هضم کرده نمیتواند. این نظام الهی است، نظام الهی است. پس تمام هستی با آسمان ها و زمین و در همین وضعیت عادی بدون وجود هیچ قانون غیر طبیعی هم معجزه هستند و بسیار جای تأمل است که این آیه خداوندی را ما وقتی که تلاوت میکنیم، خداوند متعال میفرماید در سوره آل عمران آیه 190: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. یعنی معنای از این آیه است که خداوند متعال می‌فرماید مسلماً در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و رفت پیاپی و تاریکی و روشنی و کوتاهی و درازی شب و روز نشانه ها و دلایل آشکار برای شناخت آفریدگار و کمال دانش و قدرت او برای خردمندان هست. کسانی که خدا را استاده و نشسته و بر پهلو افتاده در همه اوضاع و احوال خود یاد میکنند و درباره آفرینش آسمان ها و زمین می اندیشند و بعد از او میگویند که پروردگارا این کائنات را بیهوده و عبث نیافریدی و تو منزه و پاکی، پس ما را از عذاب دوزخ محفوظ دار. سبحان الله. این آیت دلالت به چی کرد؟ که خداوند متعال ببینید که ان فی خلق السماوات والارض، در آفرینش آسمان ها و زمین شب و روز نشانه های الهی است. نشانه های الهی است که میگو یک روز پیامبر صلی الله علیه وسلم از خواب بیدار شد، بسیار ورخطا بود. عایشه رضی الله عنها پرسیدند یا رسول الله چی شده است؟ گفتند که امشب بالای آیت نازل شده است اگر هیچ مسلمان او را نخواند، یعنی هر مسلمان اگر او بخواند و دو ناندیشد، پس او چی است؟ او انسان ایمانش ضعیف هست. کدام آیت است؟ این آیت بود که ان فی خلق السماوات والارض و اختلاف اللیل و النهار، در خلقت آسمان ها، در خلقت زمین نشانه های است برای خردمندان. یعنی انسان چیست؟ انسان باید باندیشد. شما اگر دیده باشین در قدیم زمان مردم بالای بام ها خواب میکردن. بام وقتی که خواب میکنی بالای تو چی رو میبینی؟ ستاره ها رو میبینی، مهتاب میبینی. وقتی که ستاره ها و مهتاب دیدین فکر بکنین دو تدبر. چه زیباست که انسان در کائنات خداوندی تدبر بکند، فکر بکند. هر مخلوقی که میبینین، خرد است، بزرگ است، کوچک است، در بالای ماست یا در پایین ماست، انسان چی میکند؟ انسان باید بداند که این کائنات بیهوده آفریده نشده است. بیهوده آفریده نشده است. پس انسان باید فکر بکند، دو باید تدبر بکند
که این کائنات خداوند بیهوده نیافریده است. مؤمن وقتی که در کائنات خداوندی فکر میکند ایمانش افزوده میشود. وقتی که کافر فکر میکند او به سوی ایمان گرایش پیدا میکند. پس این امر خداوندی است و قول خداوندی است که خداوند متعال از ما انسان ها خواسته است که در کائنات خداوندی، در مخلوقات خداوندی باید فکر بکنیم، باید ما باندیشیم تا خالق اصلی هستی را ما بشناسیم و با او ایمان بیاریم. این هدف از چی است دوستا؟ هدف از برنامه ما همین است که شگفتی های آفرینش، عجایب مخلوقات خداوند. در هر چیز یک تعجبی هست. اگر شما در کوچکترین مخلوقات خداوند یک روز فکر بکنید، همین مرچه های کوچکه که در روی زمین حرکت میکند به چه شکل منظم حرکت میکنند. مثل ما انسان ها را تنبل نیستن، شب روز در حرکت است، به خاطر به دست آوردن غذایشان، به خاطر حفظ نظامشان شب روز در حرکت است. یا زنبورهای عسل ببینید دوستا که خداوند متعال اونها را به چه شکل زیبا و منظم آفریده است. حرکتشان به چه شکل است. بعد از مثلا شیره های گل ها که استفاده میکنه، بعد از برای خود غذا درست میکنه و غذا رو میارن بر ملکهشان تقدیم میکنه، بعد از اونها عسل تولید میکنن. آیا انسان فکر کرده است که اینمی یک حشره کوچکی که او را زنبور عسل میگوییم، او چگونه عسل شیرینی را از معده خود برای ما بیرون میکند؟ آیا دیگه فکر کردین؟ که انشاءالله در آینده باز به تفصیل خدمت شما عرض میکنم که و یا مثلا یک آیه دیگر است که بین دم و رفث لبنا سائغا للشاربین. خداوند امی چیره که ما میخوریم از گوها، شیر میدوشیم، بعد زور نوش جان میکنیم، شیر گوها. آیا روز فکر کردین که شیر چگونه تولید میشود، چگونه ساخته میشود؟ خداوند متعال میفرماید بین رفث و دم سائغا للشاربین. در بین چی؟ در بین همون رفث که همون نجاست های چی است، فضلجات گوها است، و بین چی؟ خون. میگی چی است؟ شیر درست میشود. بازی شیر خوشمزه و سفید ما نوش جان میکنیم، میخوریم. آیا روز شده است که ما دیگه فکر کرده باشیم؟ همین شگفتی های آفرینش است. هر مخلوق خداوند با تمام ویژگی هاش چی است؟ سزاوار است که ما باید دو فکر بکنیم، باندیشیم، عجایب مخلوقات خداوند دو پیدا بکنیم و در هر شگفتی های آفرینش باید بگیم که سبحانك ما خلقت هذا باطلا، سبحانك ما خلقت هذا باطلا فقنا عذاب النار. این خلاصه برنامه امروز ما بود. خداوند بر ما شما توفیق بده تا از اهل ایمان باشیم و در ایمان ما بافزاییم و در کائنات خداوندی باندیشیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.